گزارش میکنم، بفرمایید. بفرمایید خانم پرنسس موناکو. نه خیر، شما بفرمایید حضرت والا. همیشه جلو جلو سرت میذاری پایین میری. باز چشمت به یه زن افتاد، مؤدب شدی. زن خانم دکتره. اون قبلی هم فضانورد بود. سلام خانم. سلام خانم، خواهش میکنم بفرمایید. خانم دکتر سلام نمیکنی؟ او چرا؟ منتظر بودم دستور شب شما ساده بکنید بعد سلام میکنم. خانم دکتر سلام عرض میکنم. سلام، حالتون خوبه؟ اجازه است جوابشونو بدم؟ خیلی متشکرم خانم، حالم عالیه. در واقع حال من بهتر از این نمیتونه بشه. ببخشید شما عینکتون نمیخوای مردری؟ عینکمو؟ نه. اگر اشکالی نداره نه. چرا مگه اتفاقی افتاده؟ اتفاق نه. چه اتفاقی میتونه افتاده باشه؟ عزیزم به نظر تو اتفاقی افتاده؟ به نظر من که نه. چی شده؟ هیچی نشده. به نظر شما چیزی شده؟ حالا اگه خیلی اصرار داری کلاما میتونه مردم بردارم. نه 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 نه، راحت باشین، خواهش میکنم. خانم دکتر، در واقع از زندگی من باید فیلم درست بکنن. از زندگی من باید فیلم درست کنن. تایتانیک؟ از زندگی من فیلم درست کنن بذارن یه طرف، تایتانیک هم بذارن یه طرف، ببینید کدوم فروش بیشتری میکنه. 30 تا اسکار کمشه. باید از زندگی من فیلم درست بکنن که سرمش همه مردای دنیا بشه. دنیا؟ دنیا. تایتانیک؟ تو چرا اینقدر خودتو بزرگ می‌بینی؟ خانم برنامه فیش کنم، خودتون عصبی نکنین خواهش می‌کنم. ببینید شما الان دیگه تو مطب من هستین. بهتون قول میدم تا نیم ساعت دیگه همه مشکلاتتون حل میشه و حالتون خوب میشه. راضی و خوشبخت از این در؟ نه، از این در میرید بیرون. بفرمایید، فقط می‌خواستی آبروی منو جلوی خانم دکتر ببری؟ در دنیا زنی هست که تو جلوش آبروی منو نبرده باشی؟ ببین. نه، خواهش می‌کنم، من دیگه مثل محرم شما هستم. پیش پای شما، البته پیش خودمون بمونه ها. هیلری و کلینتون اینجا بودن. دقیقاً همین مشکلات شما رو داشتن. نه بابا. به نظر من اکثر زن و شوهرای دنیا همین مسائل رو دارن. اصلا خودتون ناراحت نکنید. خب پس عزیزم پاشو بریم. مشکلی نداریم انگار. بگم براتون قهوه، چای، آب خوردن چیزی من قهوه. من ایشون قهوه. دیدین یه سندش خودتون مشاهده کردین؟ اون وقتی یه همچین آدمی باید به زور منو برداره بیاره پلوی دکتر روانشناس؟ من ازشون خواهش کردم شما رو بیارن اینجا. پس با نقشه قبلی بوده. آره با نقشه قبلی بوده. CIA هم در شرکت کرده بوده، FBI هم کمکش میکرده. خانم اومدیم چهار تا کلام با یک دکتر روانشناس صحبت بکنیم، مشکلاتمون رو حل کنیم، بالاش میریم سر کار. تو چقدر مسئله گنده میکنی؟ مشکلات ما رو باید بریزی تو اسید که حل بشه. وگرنه ما میخوایم دکتر صبر کنیم. دیدی خانم، دیدید همین یه تیکش رو دیدین؟ اولا یه خورده آروم باشین، چون واقعا این بگو مگوهای شما داره یه کمی من عصبی میکنه. خب حالا بیاین خیلی آروم از اول همه مشکلاتتون رو بریزیم روی میز تا بتونیم ریشه یابیشون کنیم. میز؟ مشکلات ما روی میز جا نمیگیره. برای مشکلات ما باید کامیون 18 چرخ بیارین. ببخشید تصحیح کنم، برای مشکلات ایشون آقا، چون من خودم به شخصه هیچ مشکلی ندارم. ابدا. برای ایشون باید یه دونه کامیون 18 چرخ بیارین. بعدم از بالای تپه باید بندازینش در، چون به هیچ وجه چرخ شدنی نیست. بله، از اون 18 تا چرخ 17 تاش مال فک و فامیلات، آخرش هم مال خودت. خانم دکتر خواهش میکنم قهوه رو زودتر بگیم بیارن که من دیگه یواش یواش جوش. هر کاری میکنین خواهش میکنم خونسردیتون حفظ کنین. در اون صورت باید با قهوهش دستور بدین 6 تا قرص والیوم من بیارن. نه خیر، دستور بدین 300 تا قرص والیوم بیارن، البته با دو تا قهوه که بنده و فرید خانم امشب با هم شام آخر. بفرمایین آدمی که مشکل نداشته باشه اینطوری حرف میزنین؟ صبر کنید ادامه بدید. من مشکل دارم بهت میگم مستقل باش. مشکل دارم. چه مستقل؟ مستقل از کی؟ مستقل از تو که هست؟ نه، مستقل از فامیلت. اون یه بحث جدا کنه. ببخشید شما دارین بحث سیاسی میکنید یا مشکلات خانوادگی دارید؟ مشکلات خانوادگی؟ نخیر خانم، ما مشکلات خانوادگی نداریم، ما مشکلات قبیله‌ای داریم. 99% مشکلات خانواده ما مربوط میشه به خانواده بزرگ فرید خانم. خانواده بزرگ از بس تو خودشون به خودشون گفتن خانواده بزرگ، واقعا هم بهشون مشتبه شده خانواده بزرگی هستن. چیه؟ از 7 نفر اعضای خانواده ما 6 تاشون دکتر و مهندسن، برای تو ایجاد مشکل میکنه؟ مادر من زن پرقدرت و مدیریه، برای تو یه مشکله؟ آخ وای، خوش به حالتون. من فقط دارم به تو میگم عزیزم، من با تو ازدواج کردم یا با یک قبیله. قبیله؟ آره قبیله. مادرت هم رئیس قبیله است، فقط یه پر رو سرش کم داره. خان دکتر، این همسر محترم من
که با عشق با هم ازدواج کردیم، با عشق شروع کردیم، بدون اجازه رئیس قبیله که مادرش باشه آب نمیخوریم. بعدم بدون اجازه برادر بزرگترش فریبرز خان که رئیس اداره برنامه و بودجه است دست به هیچ کاری نمیزنه. من با پول خودم یه دونه مبل برای خونه ما میخوام بخرم، باید اجازهشو از ایشان بگیریم. یعنی اول رئیس قبیله یعنی مادر ایشون اوکیشو باید بدن؟ حرفم که نمیزنه، با یه اشاره سر یا یه ابرو موافقت خوشو اعلام میکنه یا مخالفتش اعلام میکنه. اگه مخالفت کرد که هیچی، ولی اگر جواب مثبت بود تازه پای فریبرز خان برادر بزرگ ایشون رئیس اداره برنامه و بودجه میاد وسط که آیا در وضعیت اقتصادی امروز خرید یک کار مناسب هست یا نه، و اگر جواب ایشون مثبت بود تازه پای خواهر کوچولوی ایشون فیروزه خانم رئیس اداره فرهنگ و هنر باز میشه که باید ببینه طرح و رنگ این مبل به آمبیانس خونمون میخوره یا نه. که چی؟ فیروزه خانم خواهر ایشون یه زمانی چهار کلاس خیاطی و گلدوزی و طراحی برداشته. ببخشید من مشکل دارم؟ من چه کار کنم که تو اینجا بیفک و فامیل هستی؟ تقصیر من چیه که همه اعضای خانوادم اینجا؟ خواهرم طراح معروف یه شرکت بزرگه، برادرم مشاور مالی یه کمپانی میلیون دلاریه. اگه تو خواهر و برادر اینجا بودن مادره بود باش مشورت نمیکردی؟ مشورت؟ خانم به این میگم مشورت؟ به این میگم قیم داشتن. من خانم دکتر جهان دلم میخواد رنگ مبل خونه خودم و خودم انتخاب کنم. تو سلیقه طرح و رنگ و کوردینیشن و اینتریور دیزاین نمیدونی نداری؟ اخی ببخشیدا، من میخوام در نهایت بی سلیقگی، ای مردم جهان، ای خانم دکتر روانشناس، من دلم میخواد در نهایت بی سلیقگی رنگ مبل خونه خودم و خودم انتخاب بکنم. خونمون آره، من دارم میخواد رنگ مبل خونمون رو خودمون انتخاب بکنم، چون پولش من دارم میدم. سب کنی ما میخوام بدیم، پس من تصمیمش ما باید بگیریم نه اونا. ببخشید شما اصلا اشتباه اومدی. بله شما اصلا احتیاجی به دکتر روانشناس و مریض کانسلر نداری. تو خدا شما باید برین کلانتری. خواهش میکنم بفرمایید اصلا ویزیت هم لازم نکرده بدین. نگفتم مشکل ما با خانم دکتر حل نمیشه؟ راست میگی، ما برای حل مشکلات اومد از اسید استفاده کنیم. بفرمایید. خداحافظ. مهناز خانم ویزیت هم ازشون نگیرین. راستی میشه ازتون خواهش کنم این اپوینتمنت های امروز منو میدازی فردا؟ نه بنداز پس فردا. نه اصلا بنداز برای دوشنبه. آره قربان. بفرمایید. ببخشید خانم دکتر، کلانتری این دوره برای سراغ نداریم؟